تا رسیدن به صفر کلوین حجمش هم صفر میشه یا نه؟ سواله دیگه. میشه؟ نه. چون اگه حجمش صفر بشه عملا جرمی وجود نداره براش، یعنی هیچ میشه. یعنی تو داری اینو میگی که اگر من دما رو به صفر کلوین برسونم اون وقت ماده ناپدید میشه؟ چیزی که نمودار من میگه بله، اما در تجربه و در روش‌های تجربی که ارزیابی کردن این شکلی نمودارش از صفر شروع نمیشه. نه، نابود نمیشه. خب بچه‌ای که رفتن اومدن میگن یه بخشی ندیدیم، نگران نباشن دیگه، من اینو ضبط شده شو داخل وبلاگ قرار میدم، نگران نباشی. این هم بازم تایید بحث شارل بود، هیچ فرقی نمیکنه. این سوال بچه ها نیاز به یه سری دیتای اضافی داره. که من زمانی که اون دیتا رو به شما گفتم برمیگردین حلش میکنید. نگاه کن اینجا چرا میگم دیتای اضافی؟ میگه درون سیلندر، این سیلندره، یک نمونه گاز در دمای اینقدر درجه سانتیگراد وجود دارد. اگر دمای گاز به اینقدر درجه سانتیگراد برسانیم، فشار وارد بر پیستون را سه برابر کنیم، حجم گاز چه تغییری میکند؟ اینجا هم داره دما تغییر میکنه، هم حجم داره تغییر میکنه، هم فشار. شما همچین چیزی رو خوندین؟ نه، فعلا نخوندین. پس من اینو نگه میدارم زمانی که مطالعه کردین این بخش رو. این سوال جواب بدیم. بودیم ببینم نمودار تغییرات حجم گاز بر حسب دما در فشار ثابت در کدام گزینه آمده است. بودیم ببینم. قطعا تأثیر داره فشار. پانیس قطعا تأثیر داره. و اصلا میگم به خاطر همین ما باید اینو بررسیش کنیم. خب سوال قبلی رو میگی دیگه. چی میگید شما؟ بچه ها میگه بیاین تغییرات حجم رو بر حسب دما رسم کنید. چی بود داستان؟ پی وی متناسب با انتی. الان چی و چی ثابته؟ فشار ثابت، هضم میشه. قطعا صحبتی از تغییر مول نکرد، یعنی وی متناسب با تیه. یعنی وی با تی رابطه چی داره؟ خطی داره بچه ها. همین الان صحبت کردم، گفتم از صفر شروع نمیشه. خب این گزینه یک داره چی رو نشون میده؟ اصلا نمودار پی ویه، غلطه. اینم هم نداریم همچین نموداریو. الان بین نمودار سه و چهار موندیم که حجم با دما ما میدونیم رابطه خطی و سعودی داره. کدوم یکی از اینها برنده است؟ سه یا چهار؟ سه. چرا؟ چون گفتم از صفر شروع نمیشه دیگه، از بالاتر از صفر شروع میشه. پس این میشه جوابش گزینه سه. نمودارم تحلیل کردم بچه ها، اصلا نیازی به حفظ کردنم ندارین ها. این پی وی ان تی رو فقط بلد باشین، همین که هرچی ثابت شد حذف کنین. الان تابلوی وی با تی رابطه مستقیم داره دیگه، مساوی هن. مثلا مساوی در نظر بگیریم، بی خیال، شما مساوی در نظر بگیریم. چهار از صفر شروع شده نمیشه. عالیه مهدی، عالیه. بیا این ور بریم سوال بعدی. حواست جمع، مبحث بعدی صفحه کنه. سوال بعدی، خب اگر حجم یک نمونه گاز، حجم در فشار ثابت، یعنی با پی کاری نداریم، دمای 227 درجه سلسیوس که میشه چند کلوین؟ کافیه به علاوه 273 بکنی که اگر اشتباه نکنم میشه 500 کلوین. برابر 500 میلی لیتر یا نیم لیتره. بس حجمو داره به من میده در شرایط اولیه نیم لیتر. تی یکم داره به من میده 500 کلوین. میگه هنگامی که حجم گاز 0.2 لیتر کاهش پیدا کند. خب باشه، پس ویدئوی من میشه 0.2 لیتر. از طرف دیگه تی دوی من علامت سوال بر حسب درجه سلسیوس. خب همه چی اوکیه بچه ها؟ سوال حل کنم دیگه.
سوالی نداریم؟ مشکل داری؟ پانیز مشکل داره. پانیز مشکل داره اینجا. مشکلاتتون رو بگی. دقتتون کم شده بچه. دقت کم شده. واقعا من ماشاءالله ویدو مساوی 3 دهم. ویدو مساوی 3 دهم. بله بله. 2 دهم چی؟ میگه هنگامی که حجم گاز 2 دهم لیتر کاهش پیدا کند. یعنی الان حجمی که داره چقدره؟ 3 دهم لیتر. 3 دهم لیتر. سوتی ندین. 3 دهم لیتر. خب دیگه از این بعد که آسونه. یعنی عمدن تست میخواد تو رو تو تله بندازه فقط